اگه قراره مثل من از این ماهی‌های خیلی خوشگل و دوست داشتنی بکشی، باید این ویدیو رو تا آخر نگاه کنی. از شکل‌های هندسی شروع می‌کنم: مربع، مثلث، مستطیل و دایره. همه رو با شکل‌های هندسی بهشون یه دم میدم، چشم میکشم و ابرو میکشم و با رنگ‌های ماژیک خوش رنگ رنگی میکشم. هر طرحی رو با 2 ماژیک رنگی استفاده میکنم: زرد با نارنجی، قرمز با سبز، آبی با بنفش. همه اینا رو رنگی رنگی میکنم و جزئیاتاشون هم رنگ میکنم، مثل این مثلثی که الان داره رنگ میشه، مثل این مستطیلی که ماهی آبی شده و الان بنفشم بهش اضافه میشه و اینا رو با جزئیات رنگ میکنم و بعدش میام با مداد رنگی اینا رو دورگیری میکنم و قشنگ فقط با یه مداد رنگی مشکی، مثل این صورتی که الان داره حالا سبز بهش اضافه شد و حالا میمونه دورگیری هم همینجور دورگیری رو انجام میدم و چشما، ابرو بهشون لبخند اضافه میکنم، دماشون رو رنگی میکشم و میام چیزایی که قراره بهش اضافه بشه. مرسی نگاه زیباتون.